نداره، قیمت داره. از تا شارما ببین چقدر کیلومتر است؟ 4 کیلومتر. ضرب بزن دیگه. حالا کل تا پنتاون ساده کنی. خب پیسه نداره. 100%. رقم میبینه شارواکی رقم تو سر کار بر میکنی. همینطور است یا نه؟ چی کنیم باید ما شما؟ چی رقم راوتر خدا بر راوتر آی اس پی وصل کنیم؟ بله. میریم از بازار در ما شما چی میخریم؟ یک دانه آنتن میخریم. فهمیدی رقم این چی هستی دیگه؟ آنتن. یکی آنتن میگیش. ما شما آنتن میگیم میشه. اما نام استاندارد اصلیش فهمیدی رقم است؟ راکت دیش. این راکت دیش فهمیدی رقم؟ یاد آن نره. فهمیدی رقم است؟ راکت دیش نام اصلیش است. یا بعضیا برش میگن پارابولیک آنتن، یا بعضیا برش میگن پوینت تو پوینت آنتن. فهمیدی رقم است؟ این رقم نام است. یک دانه آنتن خریدیم. این آنتن باید کی بخره؟ باید خدا اسپی بخره. فهمیدی رقم است؟ این قسمت. یا که دوستا یک نام بسیار مشهور دیگه از اینکه است، یار به نام مایکروویو آنتن میگن. فهمیدی رقم است؟ مایکروویو آنتن دیگه نامش. خلاصه اون عبدالرب جنرال رسول صاحب فهمیدی رقم است؟ کلوزم یک نفر است. یک خط نامش است. خب یک نفر است. حالا ما شما کیبل از این بگیریم کجا پلاک کنیم؟ بر راوتر. فهمیدی رقم است؟ اجام کیبل کجا پلاک میشه؟ ای خیری ببینی کجا پلاک میشه؟ بر راوتر. حالا فهمیدی رقم است این قسمت داره یا با چطور شون؟ یا از طریق وایرلس. فهمیدی رقم است به هم دیگه چی میشه؟ کانکت میشه. خب اینا ما فهمیدم که باید دادن آنتن چی شون رقم؟ اینا برام پوینت تو میگن. فهمیدی رقم است؟ الان تو فرض کو آی اس پی اشاره نه است. فهمیدی رقم است؟ ما دارلمان هستیم. و در بینان چی وجود داره این قسمت؟ کوی تلویزیون است. کوی باغ بالا است نه؟ اینا چطور میکنی؟ ریپیتر ها؟ در کجا؟ این فهمید دوستا چی رقم است باسی مسئله؟ الان که است در بالای کوی تلویزیون چی وجود داره؟ دیدیم باز چی وجود داره؟ جا که تاور وجود داره. صحیح است نه؟ الان شما فرض کنید که اینی کوی تلویزیون است. صحیح است؟ و جا باز چی داره قسمت؟ تاور وجود داره. صحیح است؟ باید آی اس پی چی کنه این قسمت؟ اینجا باید آنتن نصب کنه. فهمیدی رقم است؟ اینجا باز چی؟ اینجا باز آنتن نصب کنه. آنتن‌ها که از یک روی کار میکنن، روی نیستن. فهمیدی رقم است؟ حالا ای با کجا کانکت میشه؟ ای برازی. و ای چی رقم؟ ای هم برازی. یا چطور میشن؟ آها، ای چطور میشه؟ یا از طریق کیبل وصل میشن. بالا کیبل تیپی. فهمیدی رقم است؟ بالا. از اینجا مثلا تا قصبه است. تو قصبه رو میگی؟ من برات هرات هم میگم. اما در افغان بیسیم که است آنتن داریم در هرات کانکت است.